سلام همگی، این شیشه پالیشه که یه ترکیب مساوی آرد و آب و خمیر مایه است که من شب گذاشتم توی یخچال حجمش 2-3 برابر بشه. اینا رو با آب قاطی میکنی، آرد و آب دوباره بهش اضافه میکنیم و یه 3-4 دقیقه چون کاسه به همش میزنیم که قشنگ مواد با هم دیگه ترکیب بشه، یه حالت کیشسانی بهش بده، یعنی اینکه گلوتنش آزاد بشه. بعد به صفحه کار منتقل میکنیم که حتما مثلا نباشین یه خورده روغن زیتونی، آبی، یه چیزی کفش بزنین که نچسبه دیگه. این مدلی خیلی اینجا چسبناک شده بود دیگه، با کاردک جمعش میکردم. بعد میایم روش یه خورده روغن زیتون میزنیم و یه 10-15 دقیقه باید بذاریم توی فضای همینجور خونه بمونه. اینجام که من یه گنده کوچولو زدم. بعد 10-15 دقیقه میبینین، نگاه کنین قشنگ حالت هم پف کرده، همین که از اون حالت جدا جدا در اومده. دوباره بلندش میکنیم، یه خورده روغن زیتون بهش میزنیم، جمعش میکنیم، یه چونه ازش در میاریم. الان من دارم سعی میکنم که یه چونه ازش در بیارم، خلاصه با کاردک دارم جمعش میکنم ماجرا رو و همچنان اینجا مشغولم. دوباره نگاه اینجا زرنگ شدم، میام روغن زیتون میزنم که نچسبه، یعنی یاد گرفتم دیگه. دوباره دارم تلاش میکنم که به یه چونه تبدیلش بکنم. از کاردک استفاده کنید، اصلا دستتون استفاده نکنید چون پشیمون میشین، انقدر میچسبه به دستتون که کلفتون میکنه. بعد خلاص دوباره یه خورده روغن زیتون بهش میزنیم و خب اینجاست که دیگه باید بره برای استراحت. یه ساعتی باید بذاریم استراحت بکنه که من روش قشنگ سلفون بیچیدم که هوا بهش نخوره. بعد روشم که دوباره یه پارچه میذارم و تمام. الان من یه پارچه روش میذارم یکم اگر صبر بکنی. اینم که اومد و پارچه گذاشتیم. تو این مدتی که اون داره واسه خودش پف میکنه و اینا، هم یه مواد سس آماده میکنیم که البته اگر از من میشنوین برید سسش آماده بخرید. مثلا اینجا تو انگلیس مثلا یه دونه از این سس خود ایتالیایی از ایتالیا اومدهش مثلا 50 پنسه، قیمتی نداره. فکر کنم تو ایران هم همینجوری باشه، یا حالا مثلا اگرم نبود از این کنسرو گوجه آماده خود درست کردن سسش خیلی دردسر داره. ولی خب اگر بخواید طعم خونگی داشته باشه و مثلا بهتون مزه بده که همه کارش خودتون کردین، خب سسش هم خودتون درست بکنین. خب پیازا رو من گرفتم قشنگ خوردش کردم، یه خورده روغن زیتون میریزم. صبر کنی الان میریزم. ریختم. بعد پیاز رو زدم بهش، یه خورده پیاز رو تف میدیم سبک شه، به قولی خیلی باید تف بدیم تا سبک شه چون روغن زیتون رو کم ریختیم. پیازا رو سیرا رو بر میداریم، حبه حبه قشنگ خوردشون میکنیم، ریزشون میکنیم، میریزیم. باید بریزم الان. بابا این خیلی سخته اینجوری بخوای صدا بذاری روش. حالا سری بعد تلاش میکنم که همونجا که دارم کار میکنم حرفم بزنم، که چون میدونم قرار دفعه مثلا یه لحظه بعدش چی بشه. الان ریختم. بعد گوجه ها رو قشنگ میشوریم، اون بالا ماله هاشم برمیداریم. من با پوست گذاشتم این تو، حوصله نداشتم پوست بکنم همشونو، از سمت پوست گذاشتم تو تابه. حالا شما صبر بفرمایین. نگاه کن اینا رو جمع کردم دیگه. بعد این همه سال آشپزی دیگه یه ترفنده این مدلی هم میزنیم. از سمت پوست میذارم اینجا یه 2-3 دقیقه که حرارت میبینه قشنگ پوستش جمع میشه. بعد پوستش رو قشنگ جمع کردم و همشون بی پوست شد. خیلی این گوجه پوست کندن برای من سخته، حوصله‌ام نمیگیره اصلا. ترجیح میدم واقعا از کنسروش استفاده بکنم. خب اینجا دیگه گوجه ها رو گذاشتیم و که واسه خودشون پوستشون در بیاد. اینجا ببینید من پوستاشو کندم الان پوست نداره. خب سعی میکنم یه ذره تفتش بدیم که قشنگ له بشه و پوره‌ای بشه. و ادویه ها رو آوردم و که ادویه‌ام اون شیشه سرسیاه، فلفل قرمز، اون پاپریکا دودیه، اون وسطی نارنجیه، واقعا طعم جالبی داره. اصلا یه
بوی ببین یه خورده شکر میریزم توش، ببین خود سسام شکر داره دیگه. حالا اگه خواستین نریزین، اگه واقعا میخوایم فقط طعم خود گوجه باشه. اینجا این آویشنه که من بهش اضافه کردم، چی بهش میگن؟ اسمش یادم رفت. اینجا هم که اون پاپریکا دودیه، این هم که فلفل قرمز. اینجا عطرش واقعا اصلا زدم بهش، عطرش یعنی منو برد. اینجا هم که فلفل قرمز و اینم که نمک دریا بهش اضافه کردم، خوشمزه. خب قشنگ میزنی واسه خوش بپزه. اینجا من دیگه دیدم خیلی بیرنگ و روه، یه خورده از این گوجه بهش اضافه کردم. از چی میگن، شبیه رب گوجه است ولی رب گوجه نیست. خیلی رب گوجه است ولی حالا رب گوجه نیست. رب گوجه است دیگه، رب گوجه سفتی. اونو بهش اضافه کردم. حالا از این ریحونای خوشگلم خوشبو بهش دارم اینجا اضافه میکنم که مال باغ خودمونه. بعد همچنان دارم بهش ریحون اضافه میکنم. به نظرم هرچی بهش ریحون بیشتر اضافه کنه خوشمزه تر میشه. ریحونه خشکم فکر کنم هستش، میتونیم اضافه بکنیم و به هم میزنیم، تمیز و شیک به هم میزنیم. اون اسم اون ادویه هنوز یادم نیومده، بس برام میرم نگاه کنم اینجاست دیگه. خب اسم ادویه اورگانو. اورگانو حافظه در حد حافظه ماهی. ببینی اینجا اومدم از اون گوشکوبه استفاده بکنم. ببین گیان زد تو زندگی ما، از عقلم هم نرسید. آخه مگه میشه توی تابه درباز، آخه برای چی باید اون گوشکوبه برداریم؟ از یه چیز گندی شده بود، قشنگ پاشید همه جا، رو سر و کله و دست و لباس. حالا اینجا من سعی کردم پاکش کنم، خلاصه ریختم تو اون مخزن اصلیشو. خیلی هم راحت، یعنی 2 سوته انجام شد. اینجا هم یه خورده چشیدم، دیدم اوکی شده و اینا. برگشتیم سر کار اصلی. یه تپ تپ اینجا صدا میده که فکر کنم باید اون تپ تپو بذارم براتون صداش باشه. بعد اون تپ تپو باید صدا بده، یعنی حالته که قشنگ میفهمی که پف کرده. اینجا من دارم تلاش میکنم که اینا رو بیام 4 تا چونه بکنم دیگه. فکر کنم اینجا هم باید خورده به چیزه روغن زیتون میزدم که نزدم. حالا بعد اومدم حالا زبلی کردم برای اینکه اون مثلا به اون چیز نچسبه، سینیه بهش روغن زیتون زدم که نچسبه. خلاصه این چونه ها باید بره اونجا. ببینید اینجا یه حرکت دیگه ای میزنی، خب خیلی باحاله، ولی خب من دوربینو بد تنظیم کرده بودم، نگرفت که چجوری اینا رو قشنگ گردشون میکنه، قشنگ جمعشون میکنی، بعد فشارشون میدیم شبیه بادکنک باد میکنه، قشنگ خیلی بامزه است. خب یه ساعتی باید بذاریم خودشون توی فضای خونه باشن تا همچین چیزی بشه، پف کنه. اینجا میایم روی اون قسمتی که میخوایم برش داریم، اون یه دونه چونه‌ای که میخوایم برش داریم، یه خورده آرد میزنیم. من توی این بعد باید توی یه ظرف دیگه هم یه ذره آرد بریزی، یه ذره که نه خیلی آرد بریزی، چون با اینو برگردونی تو آرد. خب حالا نگاه کنیم، من برگردونم تو آرد. بعد همینجوری زیر و رو میکنین تو آرد. این چونه‌ای که دستتونه، بقیه اونا رو هم باید درشو ببندی، بذاری کنار که خشک نشه. بعد ببینید میذاریم رو صفحه کارمون. خب خیلی هم آرد نداشته باشه، اگر فکر میکنین آردش زیاده بلندش کنی، آرداشو بریزین این ور اون ور. خب فقط فشار به اطراف. خب اینجوری نباشه بکشینش پاره میشه وسطش. بعد بلندش میکنی، یه تکونه دیگه میدی، دوباره خیلی شیک و خیلی اینجاش بامزه، چون خمیرش خیلی خمیر صافتیه. بعد خیلی حس دست دادم بهش باحاله. بعد میذارین صفحه کارتون، سعی کنین دیگه به سمت اطراف بازش کنین. ما اینجا این خمیری که زندگیمونو به گند کشیده بود برمیداریم میاریم، ولی چه موادی شده بود، چه مواد، خیلی خوشمزه شده بود. جاتون خالی. ببین 1-2 تا قاشق بیشتر بهش نمیزنیم. خب خیلی دیگه شلوول نمیخوایم باشه دیگه، فقط به وسطش بزنیم، یعنی اون خمیر اطرافش بذارین همون شکلی بمونه.
بعد من اومدم اینجا یه ترفندی زدم. خب چقدر خوب میگم، نگاه کن، بردم انداختمش تو تابه. اینجا ببین یه گندی خورده و این وسطش تا شد که به زور جمعش کردم و خلاصه یه چیز آبرومندانه شد. این که تو تابه میذاریمش خوبیش اینه که کفش میپزه دیگه، اون پایینش میپزه، چون تو این فرایی که مثلا ما تو خونه داریم اکثرش اینه که از بالا حرارت میده و متاسفانه اون پایینش خوب نمیپزه. بعد اینم که کلا از روی تابه برش داشتیم میاریم میذاریم رو میز کار دیگه، هرچی دوست داریم بهش اضافه میکنیم که بعد این که مثلا میره تو فر دیگه 4-5 دقیقه بیشتر نباید بپزه. اینجا خب میدونین که پیتزاهای ایتالیایی پنیر موزارلا میزنن بهش، بیشتر از این که مثلا ما پارمزان دوست داریم اونا موزارلا بیشتر میزنن. حالا کفش هم پارمزان میزنن ولی خب من فقط موزارلا اینجا زدم. ببینید اینجا الان کف اون بیس کارم پخته، آوردمش روش سالامی و اون چیزایی که دلم بخواد میریزم، پنیر رو اینا بهش میزنم، ریحون میزنم دیگه، میذارم تو فر. این دیگه 4-5 دقیقه بیشتر نباید بمونه تو فر، میذاری 4-5 دقیقه تو فر رو درش میاری و حل دیگه تمومه. البته من 3-4 مدل ازش درست کردم با مواد مختلف، زاویه های مختلف. حالا اینم یکیه، اونم قبلیش هم یکی، 4 تا ازش درست کردم. اینم که میدیم آقا سعید یه تستی بزنه و خیلی هم خوشش اومد. اصلا پیتزا خور نیست ولی واقعا از این خیلی خوشش اومد، واقعا چیز خوشمزه‌ایه.